افراد همیشه در تلاشن تا با ثروت بیشتر بتونن قدرت بیشتری رو داشته باشن. در حال حاضر راه‌های جدیدی برای به دست آوردن این ثروت وجود داره. مثلا توی بازار بورس شما میتونین سرمایه‌تون رو چند برابر کنین. ولی اونچه که در حال حاضر به شدت توجه افراد رو به خودش جلب کرده، کریپتوکارنسی یا همون رمز ارزه. کریپتوکارنسی یک پول مجازیه که قابل لمس نیست. به حساب بری یه جور اعتبار به حساب میاد و امکان تقلبی بودن اون نیز صفره. در ادامه این موضوع رو بیشتر توضیح میدم. ولی چیزی که هست، در حال حاضر بسیاری از افراد در مراکز خرید و فروش هم حاضرند که این پول رو به عنوان یک پول رسمی مورد نقل و انتقال قرار بدن. برای اینکه بیشتر در مورد این موضوع بدونین، لطفاً با من همراه باشین. فقط قبل از هر چیز کانال رو سابسکرایب کنین تا از بقیه ویدیوها جا نمونین. ارزها و پولهای معتبر دنیا از جمله دلار، یورو، پوند و هر کدوم از این ارزهایی که شما میشناسین دارای پشتیبانی هستند. مثلا در بانک مرکزی آمریکا برای اعتبار بخشیدن به دلار از طلا استفاده شده و طلاها را در اونجا نگهداری میکنند و به عنوان پشتیبانی این دلارها به اون استناد میکنند. ولی در مورد رمز ارزها هیچ پشتیبانی وجود نداره. شاید در نگاه اول به نظر نگران کننده بیاد، ولی این عدم پشتیبانی خودش باعث شده که در واقع این پولها قابل ردیابی نباشند و اکثر افرادی که به سمت این رمز ارزها میرن در واقع همین موضوع رو دوست داشتن، اینکه سرمایه اونها قابل شناسایی نباشه. اولین کریپتوکارنسی یا همون رمز ارز همون بیت کوینه که اسم اونو شاید زیاد شنیده باشین. اولین بار در سال 2008 تا 2009 شروع به استخراج این رمز ارز شد. در ادامه این ویدیو تلاش میکنم تا اطلاعات بیشتری در خصوص بیت کوین و روش استخراج و نگهداری اون در اختیار شما قرار بدم. فقط قبل از اون ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین. با توجه به بحران‌های اقتصادی که در سال 2008 اتفاق افتاد، شخص یا اشخاصی به نام ساتوشی ناکاموتو تصمیم گرفتند تا یک پول جدید را استخراج کنند و به دنیا عرضه کنند. سیستم بیت کوین بر پایه شبکه P2P کار میکنه. معماری این شبکه به صورتیه که شما مثل شبکه‌های اشتراک گذاری فایل ها میتونید از این سیستم استفاده کنید. در واقع برای به دست آوردن بیت کوین لازمه که توسط کامپیوتر یک سری معادلاتی که به شدت سخت هستند انجام بگیره و بعد از به اتمام رسیدن این معادلات شما میتونید یک بیت کوین داشته باشین. در واقع سیستم بیت کوین قدیمی و ساده است، ولی در عین حال پیشرفته و پیچیده است. در گذشته شما با داشتن تنها یک لپتاپ میتونستین بیت کوین استخراج کنین، ولی به مرور زمان استخراج بیت کوین کار سخت‌تری شده. در حالی که در حال حاضر با وسیله‌ای به نام ماینر این کارو انجام میدن. اولین چیزی که این ماینرها نیاز دارن برقی که ارزون باشه، برقی که ارزشش رو داشته باشه تا شما بتونین در مقابلش بیت کوین استخراج کنین، وگرنه برق‌های گرون قیمت ارزش استخراج بیت کوین رو ندارند و بعد از اون این ماینرها باید در هوای خنک نگهداری بشن و در واقع فضای آنها به صورتی باشه که این ماینرها همیشه خنک باشن، چرا که اونها در 24 ساعت در حال انجام عملیات هستند و این موضوع باعث میشه که موتور اونها به شدت گرم بشه. باید بدونی که برخلاف ارزهای سنتی که دولت‌ها میتونن بی پایان اونها رو چاپ کنن، بیت کوین دارای حد اکثر عرضه از پیش تعیین شده است که در مجموع 21 میلیون واحده. این طراحی مبتکرانه در پروتکل بیت کوین تعبیه شده و تضمین میکنه که تعداد محدودی بیت کوین همیشه ایجاد میشه. تعداد بیت کوین هایی که در حال حاضر در گردشه حدود 19.5 میلیون واحده که در واقع با این عددی که بهتون گفتم
فقط 1.5 میلیون واحد بیت کوین باقی مونده که البته با توجه به اینکه مقدار دقیق کار هر ماینر لزوماً مشخص نیست و لازم نیست که ثابت عمل کنه، بنابراین این نرم افزار جوری تنظیم شده که در واقع تا سال 2140 میلادی کل بیت کوین های استخراجی دیگه به اتمام میرسه و در واقع بیت کوینی برای استخراج وجود نداره و اون چه که میمونه معاملاتیه که بین افراد اتفاق میفته. برای نقل و انتقال بیت کوین ها باید از امضای دیجیتالی استفاده کرد که در واقع کد تاییدیه برای انتقال اون بیت کوین. چرا که گفتیم بیت کوین اصلا امکان جعل بودنش وجود نداره. اما چرا امکان جعل بودن بیت کوین وجود نداره؟ بعد از استخراج شدن بیت کوین، هر کدوم از این بیت کوین ها طی یک زنجیره به نام بلاک زنجیره‌ای به همدیگه مرتبط میشن. همین ارتباط باعث میشه که شما نتونین بیت کوین جعلی به اون معرفی کنین. البته در این زنجیره مشخص نیست فردی که انتقال میده چه کسیه، ولی مشخصات کیف پول شخصی که دریافت کرده رو میتونین ببینین. ولی خب باز هم این موضوع باعث نمیشه که هویت طرف فاش بشه و تنها موردی که امکان داره که هویت شخص رو فاش کنه اینه که شما به صرافی‌های قانونی مراجعه کنین، چرا که اون صرافی‌ها ملزم هستن که اطلاعات فردی که دارای این بیت کوین ها هست را به اداره مالیات و نهادهای قانونی اعلام کنن. ولی حالا این بیت کوین هایی که قابل ملاحظه نیستن رو کجا باید نگهداریشون کرد؟ زمانی که بیت کوین استخراج میشه و یا خرید و فروش اتفاق میفته، شما ملزم هستین که یک نرم افزار تحت عنوان والت تهیه کنید و در واقع توی اون والت مشخص میشه که شما چقدر بیت کوین دارین و مانده حساب شما رو اون والت مشخص میکنه. عموما این والت ها دارای رمزهای دیجیتالی هستند و در واقع برای انتقال اون نیاز به امضای دیجیتالیه. شما با وجود این رمزها و امضاهای دیجیتالی میتونین از دزدیدن این بیت کوین ها جلوگیری کنین. برخی از افراد برای جلوگیری از دزدی‌های بیت کوینشون میان از والت های سرد استفاده میکنن که در واقع به اون کولد والت گفته میشه. اون کولد والت ها به صورت USB یا مموری کارت هستند. شاید شما با داشتن کولد والت خیالتون از دزدیده شدن بیت کوین ها راحت باشه، ولی موضوع بعدی اینه که ممکنه خود همین کولد والت ها به دزدی بره و یا گمش کنین یا توی موردی یا مواردی مفقود بشه و بسوزه و از بین بره. اینجوریه که شما کل سرمایه‌تون رو در یک لحظه از دست میدین. شما با داشتن بیت کوین با خیال راحت میتونین مهاجرت کنین بدون اینکه کسی بدونه چقدر مقدار پول تو حسابتون دارین، قراره با پولتون چیکار کنین و اون پول از کجا آوردین. البته که خب راهی شده برای افراد خطرناک. اونها میتونن توی دارک وب ها حضور پیدا کنن، خرید و فروش انجام بدن و هر کاری که دوست دارن رو بدون اینکه هویتشون فاش بشه انجام بدن. به سایت های معتبری برن که در اونجا خرید و فروش اسلحه میشه، به دارک وب هایی برن که از شیر مرغ تا جون آدمیزاد درش وجود داره و اما داروهایی بخرن که البته خرید و فروشش مجاز نیست. اما این نقطه های سیاه توی همه موارد به چشم میخوره. چیزی که هست اینه که حتی افراد عادی هم به داشتن این نوع پول علاقه زیادی نشون دادن. شما چی فکر میکنین؟ فکر میکنین داشتن این نوع ارز برای شما ارزشمنده؟ آیا در آینده میتونیم به اون استناد کنیم و جزء سرمایه ها محسوب میشن و یا بالاخره یک روزی میاد که همه اونا رو غیر رسمی اعلام میکنه و از ارزش میندازه؟ لطفاً برام بنویسین شما چی فکر میکنید؟ آیا تجربه‌ای در این مورد دارین؟ ممنون میشم برام کامنت بذارین. ممنونم از همراهیتون.